از نظر دونالد ترامپ و محاسبات کاخ سفید، رژیم ایران همین الانش هم تغییر کرده، ولی نه برای ما. بیا این رو کالبد شکافی کنیم. تعریف ترامپ از تغییر با تعریف ملت ایران زمین تا آسمون فرق داره. برای ترامپ به عنوان یک رهبر تراکنشی و کاسب، هدف غایی، آزادی یا دموکراسی در ایران نیست. هدف اون کاهش ریسک، مهار کردن خطر و به حداقل رسوندن هزینه‌های آمریکاست. وقتی با فشار حداکثری و تحریم‌های کمرشکن سیستم حاکم رو ورشکسته، بی پول و مجبور به اتخاذ موضع تدافعی میکنه، از نظر ترامپ کارکرد سیستمی این رژیم تغییر کرده و مهار شده. این یعنی پیروزی برای واشنگتن. اما برای منی که توی کوچه و خیابان ایران دارم زندگی میکنم، یک استبداد ورشکسته و بی پول که هنوز شلاق میزنه، اعدام میکنه و اینترنت رو قطع میکنه، 100% هیچ تغییری نکرده و همون سیستمه.